Welcome for the today's session of project management. Hope all of you are feeling fine and healthy and started the new year with lots of happiness and joy. Today we will be discussing the another important and very simple numerical model of the project management. Before to go through the today topics, let me have a small overview of the previous class. Dear students, در صنفی یا در سشنی گذشته خود ما شما کلکولیشن را به نام نت پرزنت والیو خواندیم یا NPV بر ما چی را نشان میداد؟ اما توتال یا دست جمعی پرزنت کش فلو را نشان میداد with respect to the cash outflow or discounted. cash outflow را discounted یعنی بزی معنی که cash outflow را در یک دیسکانت مشخص والیوش بر ما شما داده بود، ما اما present value cash flow سره چیز میکردیم کلکولیت میکردیم. future cash flows discount شده بوده with respect to the future cash flow که discount شده ما تانستیم که present value cash flow را چیز کنیم از طریق فرمولایی که به نام CF1 NPV is equals to CF1 by 1 plus K into the power of 1. اگر برای یک سال باشه تامیق است، اگر بر دو سه سال باشه ما از این طریق فرمولا را چیز میکردیم استفاده میکردیم minus ICO یعنی initial cash outflow را ما شما از پیش چیز میکردیم ماینس میکردیم. ولی با امروز بخش دو دیگی از سیمپل کلکولیشنی که ما شما چیز میخوانیم او را ما به نام چیز مثلا میکنیم internal rate of return. این را به نام IRR میگم. IRR امرای NPV چی است؟ یک رابطه بسیار مستقیمی داره که ما میتونیم از طریق NPV هم میتونیم IRR چیز کنیم کلکولیت کنیم. Let's see what do we have under the internal rate of return. IRR or internal rate of return is the discount rate that equates the present value of the future net cash flows from an investment of the project with the project initial cash outflow. شاگردای عزیز در اینجا باز ما شما چیز میکنیم، ما اینجا IRR چی رقم کلکولیت میکنیم؟ میگن که IRR is the discounted rate یعنی امو بخش فیصدی را ریتی امو پرسنتیج را که بر ما شما میتا او را ما چیز میکنیم مزید پیدا میکنیم. internal rate of return بزی مانا که امو discounted بخش NPV ما شما گفتیم که امو پرسنتیج یا discounted را که بر ما شما میتا از اون طریق ما تانستیم که value present value of the cash flow را پیدا کنیم. ولی در اینجا ما discount شا پیدا میکنیم که با کدام سطح چیز داشته می باشن دیسکاونت داشته باشن with respect to the what present value of the future net cash flow. یعنی ما میخوایم که حالتی cash flow فعلی را with respect to the future cash flow چیز کنیم به دست بیاریم. یعنی فرمولایی که ما را میتونه که ما امی حالتی فعلی cash flow را with respect to the future cash flow را چیز کنیم به دست بیاریم. این را ما به نام چی مثلا میکنیم؟ به نام IRR میگیم. So this is numerical. With the help of formula you would be understanding better about the topics or the numerical calculations. Or discounted rate at which NPV of the project is zero. طوری که بیشتر باش ما گفتیم که NPV امرای IRR چیز دارن، رابطه مستقیم دارن. اینجا میگن اگر NPV یک پروژکت زیرو باشه. NPV چی بوده؟ چی رقم فرمولایش از کدام پروسیجر ما او رو کلکولیت کردیم میتونستیم در درس گذشته خود خواندیم. ولی در اینجا ما میگیم که اگر NPV یک پروژکت یا نت پرزنت والیو یک پروژکت زیرو باشه بناهن موضوع IRR ما شما چیز کرده میتونیم استعمال کرده میتونیم. Now higher IRR indicates better proposal irrespective of the amount of the initial investment. به هر اندازی که IRR بالا باشه یا مثبت باشه به طرف بالا باشه بناهن ما میگیم که او پروپوزل از پروژکت ما چی میکنیم؟ قبول میکنیم. دوستان عزیز پروژکت همی سه چهار تا کلکولیشن را که ما شما تا اینجا بر امروز خواندیم، یک کلکولیشن دیگیش هم مانده که او را ما در کلاس آینده کاور میکنیم. همی چهار تا کلکولیشن را یا نیومریکل مدل از پروژکت منیجمنت نشان میده که اگر با اساس از اون کلکولیشن وقتی که منیجر یا پروژکت منیجر یا مکس مشخصا پروژکت رو اجرا میکنن بعداً برشان معلوم میشه که پروپوزال ما اکسپت کنیم و یا ریجکت کنیم. در بخش IRR یا پروژکت بیسد آن دی IRR ایریا یا کریتریای سلکشن چی است؟ میگن بر اندازه که IRR چی باشه؟ بالا باشه یا پوزیتیو باشه با اون اندازه پروژکت مدل چی باشه؟
قابل accept می باشد. So for this purpose there is a formula. این بایره ما میگیم که initial cash outflow اول ما باید چیز کنیم initial cash outflow رو کلکولیت کنیم. initial cash outflow چی رقم به اسم میگه initial cash outflow مساوی میشه به CF1 cash flow by 1 plus IIR into the power of 1. اگر بر یک سال باشه همه که کافی است، اگر بر 2-3 سال باشه عیناً فرمولای سابقه واریم ما شما یا فرمولایی که در این PV استفاده کردیم با اون 6 را اضافه کرده میتونیم. اگر بر 10 سال باشه ما پلاس میکنیم، اگر بر یک سال باشه به می اندازه فرمولایش کافی است، اگر بر 2 سال باشه تا این اندازه. n means number of years with respect to the years. بنابراین خلاصه چی است که اول اگر ما بخوایم IIR را کلکولیت کنیم اول ما باید ICO رو پیدا کنیم یا initial cash outflow رو پیدا کنیم. به خاطر بدل کردن initial cash outflow ما کدام فرمولا رو داریم؟ CF1 divided by 1 plus IIR into the power of 1 plus CF2 divided by 1 plus IIR into the power of 3 plus dash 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 CFN number of year divided by 1 plus IIR into the power of n. This is the basic formula for the purpose of calculating the initial cash outflow, which help in order to calculate the internal rate of return of the project. خب سمبولایش اینجا طوری که در درس گذشته یا کلاس گذشته ما شما خواندیم طبعا حدودا مشابهت دارن. اینجا فقط یک چیزی که اضافه شده به نام IIR است. where ICO means initial cash outflow, CF means cash inflow و IIR که است internal rate of return. So let's start with an example for the purpose of better understanding. Yeah, we will be following the same example like we did in our previous class. عیناً مثال است ولی در این مثال باز ما میخوایم که IIR را چیز کنیم کلکولیت کنیم. Julie Miller is evaluating a new project for her firm. She has determined that the after-tax cash flow for the project will be 10,000, 12,000, 15,000, 10,000 and 7,000 respectively. یعنی بر سال اول 10,000 است، بر سال دوم 12,000 است، بر سال سوم 15,000 است، بر سال چهارم 10,000 است و بر سال پنجم هم 7,000 است. For each year of the year 1 to 5 5 سال است. The initial cash outflow will be 40,000. یعنی initial cash flow هم چقدر باشه؟ outflow چقدر است؟ $40,000. یعنی همو کشی که برای شروع پروژکت استفاده میشه چقدر است؟ $40,000 میشه. Find the interest rate. طوری که براتون گفتم در IIR ما شما interest rate رو چیز میکنیم calculate میکنیم. That cause the discount cash flows to equal 40,000. یعنی امو پرسنتیج چی که خواهد باشه که کش فلو را چیز میکنن مساویانه به $40,000 بکنن. These questions, these things or this data will be given and with the help of this data we can calculate the internal rate of return. So for this purpose suppose that we started with a 10% discount rate. Discount rate हमें assumption meeting कि 10% باشه بناهن internal rate of return چقدر خواهد باشن بناهن. خب از فرمولا استفاده میکنیم. فرمولایش است ICO مساوی میشه به CF1 by 1 plus excuse me 1 plus IIR into the power of 1 up to the excuse me CFN divided by 1 plus IIR into the power of n. خب چون ما گفتیم که اینجا در سوال بر ما شما داده که CF1 ما شما چقدر است، یعنی امو کش فلوی بر سال اول $10,000 است. 10,000 divided by 1 plus IIR into the power of 1 plus 12,000 divided by 1 plus into IIR into the power of 2 plus 15,000 divided by 1 plus IIR into the power of 3 plus 10,000 divided by 1 plus IIR into the power of 4 plus 7,000 into divided by 1 plus IIR into the power of 5. از این طریق ما شما چیز کده میتونیم کلکولیت کده میتونیم. بنابراین بر ما شما گفته که assumption اگر دیسکانت ریت چقدر باشه 10% باشه ما IIR چی رقم به دست میاریم. assume that وقتی که 10% باشه ما امی 10% از طریق 100 کانورت میکنیم چقدر میاد جوابش 10 divided by 100 we will get 0.1. بنابراین امی 0.1 در تمام
سالها چیز میکنیم ریپلیس میکنیم 10,000 divided by 1 plus 0.1 into power of 1 plus 12,000 divided by 1 plus 0.1 into the power of 2 plus 15,000 divided by 1 plus into plus 0.1 into the power of 3 into the power of 4 into the power of 5. Let's go for the simplification. अगर ما شما इरा calculate کنیم 10,000 divided by अगर इरा ما into the power of 1 کنیم جوابش 1.1 میاد. بنابر 1 plus 0.1 into the power of 2 کنیم جوابش 1.21 میاد. 15,000 divided by 1 plus 0.1 into the power of 3 کنیم جوابش 1.331 میاد. And all similarly 1 plus 0.1 into power of 4 جوابش 1.4641 میاد و بنابراین 1 plus 0.1 into power of 5 جوابش میاد 1.6105. این simplification است. از طریق کلکولیتر شما میتونین که این چیز کنین محاسبه کنین عین جوابا را خاطر. Let's simplify 10,000 divided by this کنیم جواب ما شما 9,090.9 میاد. 12,000 divided by 1.21 جواب ما شما بعد از calculation میاد 9,917.4 میاد. نکسش بر سال سومش 11,269.7 میاد plus 6,830.1 میاد. بر سال پنجم میاد 4,346 plus 5 میاد. تمامش توتال کنیم فاینل ما میگیریم که 41,454.6. این چیزی هست که ما میگیم که بعد از سیمپلیفیکیشن که در بین initial cash outflow و with respect to the internal rate of return ما سیمپلیفای میکنیم این والیو یا این چیز را بر ما شما میدهد. صحیح شد. و بناهن یک انترپریتیشنش میکنیم میگیم که اگر ببینیم که اینجا x چیزی است که ما او را میخوایم پیدا کنیم بناهن در چیزی که internal rate of returnش اگر ما ازیوم کنیم 0.1 یعنی 10% چقدر میاد 0.1 میاد. چقدر مقدار پیسه را بر ما شما مهیا کرده بود اینجا از طریق کلکولیشن 41,454 میاد و internal rate of return with respect to the cash outflow به شکل مبلغ چقدر بود 40,000 بود. بنان اگر پرسنتیج 13% باشه 13% به 100 کنورت میکنیم 0.13 میاد که با شما در کلاس پیشتر خود خواندیم که چقدر کش برابر میشد از 38,576.6 می آمد. بناهن این انترپریتیشن را که اگر 10% باشه probably و یا 13% باشه که اینجا مبلغ کش اوتفلوی 40,000 را جور میکنن بناهن x ما چه خواهد باشه. صحیح شد. این انترپریتیشن بر ما شما قسمی نشان میتن که x divided by 0.03. صحیح شد. 0.03 بناهن ما میگیم که از سال سوم صحیح divided by 1,454.6 divided by 2,878. therefore اگر این معادله را ما شما از طرفین را با هم ضرب کنیم x into 2,878 x 0.03 into the 1,454.6 این را ما اگر سیمپلیفای کنیم x ما چی میاد طرفین دیواید بای 2,878 میکنیم این دو را با هم ضرب میکنیم فاینل جواب ما شما میاد 0.0151 است. صحیح شد. یعنی حالا ریت آف ریترن که ما بخوایم اون پرسنتیجش معلوم کنیم چیش معلوم کنیم پرسنتیجش معلوم کنیم 0.1 into x is equals to 0.1 plus 0.015 is equals to این دو تا را با هم چیز میکنیم این دو تا را با هم ضرب میکنیم بناهن x قیمت x چه آمد قیمت x اینجا ما شما آمد 0.0151 آمد این را با هم جمع میکنیم final we will get 11.51 بناهن the firm will receive 11.51% for each dollar invested in this project at a cost of 13%. So IRR is less than required rate of return rate, so the project is rejected. ما گفتیم که اگر چون اینجا 11.51 آمد ولی
چیزی را که ما شما بر سوال از طریق این پی وی پیدا پرسنتیج داده بودیم 13% بود. بنابراین آیار ما از 13% کمتر است. این پروژکت یا این پروپوزال چی میشه؟ ریجکت میشه. اگر آیار ما از این آیار with respect to the discount rate از این پرسنتیج ما شما از این پی وی پرسنتیج ما شما زیاد می آمد، بنابراین ما رو چیز میکنیم؟ اکسپت میکنیم. So acceptance area for the IR is if the internal rate of return exceed the required rate of the project is accepted, if not the project is rejected. طور که برای ما شما در مثالی که برای کلاس گذشته من این مثال استفاده کرده بودیم در این پی وی، چون اینا با یکی دیگر رابطه دارن، ما میتونیم که از طریق این پی وی IR هم کلکولیت کنیم. بنابراین اینجا برای این سوال IR چی میشه؟ reject شد. based on the IR area of acceptance این پروپوزال ریجکت شده و یا ریجکت میشه یا این پروژه، ولی اصولی بر بخاطر اکسپتنس ایریای ازمی IR چی است؟ هر وقتی که IR ما ازمو ریترن چیز میشه، اکسید میشه، زیاد میشه، بنابراین ما رو چیز میکنیم؟ اکسپت میکنیم، در غیر ذو ریجکت میکنیم. So let's find it out the advantages similarly for each the numerical methods that we discussed in our previous classes. The all IR هم یگان نکات مثبت داره و یگان نکات منفی داره در چوکات پروژکت منیجمنت. خب نکات مثبتش دو تا است. میگه counts for time value of money، یعنی متدی است که time value of money را طوری که با شما در کلاس گذشته تشریح کردم چیز میکنه، کلکولیت میکنه یا مد نظر میگیره و considering all the cash flow. در اینجا در این متد که از تمام کش فلو را چیز میکنن، مد نظر میگیره، ولی ان پی وی که بود تمام کش فلو را مد نظر نمیگرفت یا کلکولیت کردن نمیتونستیم از اون طریق، ولی از این طریق ما تمام کش فلو را چیز میکنیم، مد نظر میگیریم. disadvantages چی است؟ difficulties with the multiple IIRs، یعنی بزی مانا که مولتیپلز یعنی مولتیپل کردن مختلفی IIR ها یکی از بخشای دشوارش می باشه. Computation of IR is a complicated process as it involves trial and error method with the multiple computations to arrive at the right value. نسبتاً IR که از نظر به این پی وی چی است؟ یک متدی نسبتاً مشکل می باشه. خب بعضی خاطری که از نواقصش می باشه. بنابراین کلاس را امروز اینجا به اختتام میرسانیم. اگر بازن ضرورت بود که ما به خاطر ازی که چون پرکتیکلز زیاد داره برای یک کلاس دیگه هم ما پورشنی نیومریکلش کمپلیت میکنم، چون که 4 تا میشه. از پیبک پریود شروع کردیم، نت پرزنت والیوش مطالعه کردیم، آیارش امروز مطالعه کردیم و یکیش هم به نام پروفیتابیلیتی ایندکس است در کار پروژکت منیجمنت که در کلاس آینده میخوانیم. بسیار سیمپل است و هم یک چیز مشکلی دشوار نمیباشه. باز هر 4 تاش یک روز شما پیشنهاد کردن میتونین در گروه که باز اگر خواستین پنتون آماده میتونین که ما بر شما از طریق بورد بر شما با مثال و همراه فرمولایشان سرش چیز کنیم، سرش کار. تشکر، جان سپاس. یا دی خو ریکارډ کړی نه دی، دا څنګه ریکارډر دی؟ نه دی ریکارډ کړی په خدای. ما سٹارټ کړی او نو دومره خواري چې په یو کلاس باندې وکړي نو بیا سړي ته سخت زور ورکړي. هیڅ ریکارډ نه دی کړی ولکه دا ټي بي و دا هم نیم ریکارډ کړی دی. دا به دا نه ویل وهلی مې و دغه مې وهلی